هدی لامار، بازیگر زیبا و مخترع نابغه اتریشی آمریکایی که 6 ازدواج ناموفق داشت. تا آخر ویدیو با من همراه باشید تا زندگی پرماجرای هدی رو مرور کنیم. سلام، من زهرا هستم و امروز قراره راجع به هدی لامار حرف بزنم. اسم اصلی هدی هدویگ اوا ماریا کیسلر بود که در 17 آبان 1293 شمسی توی وین به دنیا اومد. اون زمان احمد شاه قاجار تازه توی ایران به حکومت رسیده بود و از شروع جنگ جهانی اول در 1914 میلادی 3 ماهی میگذشت. هدی توی یه خانواده ثروتمند و با فرهنگ بزرگ شد. پدرش امیل کیسلر بانکدار بود و مادرش پیانیست. والدینش اونو به تئاتر، اپرا و کلاسای رقص می‌بردن. پدرش وقتی هدی رو به پیاده روی می‌برد، براش سازوکار چیزایی مثل تراموای شهری رو توضیح میداد. هدی عاشق پدرش بود. علاقه‌مندی هدی به وسایل الکتریکی از 5 سالگی شروع شد. وقتی قطعات یه جعبه موسیقی رو از هم جدا کرد و بعد به هم وصلشون کرد. اما هدی اونقدر زیبا بود که به فضای وسوسه انگیز بازیگری پا گذاشت. هدی اولش توی فیلم‌ها نقش فرعی داشت تا اینکه توی 19 سالگی در فیلم خلسه بازی کرد. اولین فیلمش که به دلیل وجود صحنه‌های اروتیک پاپ اون رو ممنوع اعلام کرد. بعد از این فیلم بود که پدرش با هدی قهر کرد و چند سال بعد در اثر سکته قلبی فوت شد. هدی خودش رو توی مرگ پدرش مقصر میدونست. کمی بعد از اکران فیلم خلسه هدی لامار با فردریش مندل 33 ساله ازدواج کرد. اون یه شرکت تولید کننده سلاح برای آلمانی ها داشت. به همین خاطر هدی از اون چیزای زیادی راجع به سازوکار اژدرها یاد گرفت. فردریش مرد همه چیز تمومی بود جز اینکه بسیار حسودی میکرد و آزادی رو از هدی گرفته بود، چیزی که هدی بیشتر از همه بهش احتیاج داشت. به خاطر همینم توی سال 1937 یعنی زمانی که 4 سال از ازدواجش گذشته بود از خونه فرار کرد و به انگلیس رفت. اونجا با کمپانی هالیوودی MGM و رئیس اون لوئیس بی مایر که برای کاری به اروپا اومده بود آشنا شد. لوئیس به هدی پیشنهاد همکاری با کمپانیش رو داد و هدی قبول کرد. اونجا بود که نام هدویگ اوا ماریا کیسلر به هدی لامار تغییر کرد. از اون به بعد هدی تبدیل به یک ستاره هالیوود شد و لقب زیباترین زن جهان رو گرفت، به گونه‌ای که همه زنها دلشون میخواست مثل اون آرایش کنن. هدی در سال 1939 یعنی 2 سال بعد از جدا شدنش از فردریش با یوجین ویلفورد 44 ساله معروف به جین مارکی نویسنده و فیلمنامه‌نویس آمریکایی ازدواج کرد. هدی واقعا عاشق جین بود، به طوری که یه فرزند رو به فرزند خوندگی گرفتن و اسمش رو جیمز گذاشتن. اما وقتی جین شروع به قرار گذاشتن با زنهای دیگه کرد همه چیز عوض شد. اونا فرزند خوندهشون رو به مدرسه نظامی فرستادن، بعد از مدتی به یه خانواده دیگه دادنش و تا 40 سال بعد ندیدنش. هدی در سال 1941 از جین جدا شد. دهه 1940 برای هدی بسیار شلوغ بود. اون علاوه بر فیلمای زیادی که بازی میکرد به اختراعاتش هم میپرداخت. پسرش آنتونی میگه مادرم صبح تا شب رو سر فیلم برداری بود و از شب تا صبح در آزمایشگاهش مشغول اختراع. از اولین چیزایی که هدی اختراع کرد قرصی بود که در آب میجوشید و تبدیل به نوشابه میشد. توی همین سالهای جنگ جهانی دوم بود که هدی به آمریکا رفت تا اختراع بزرگش رو زمانی که توی آمریکا بود انجام داد، یعنی همون پرش فرکانسی. اما قبل از اینکه به این اختراع فوق‌العاده بپردازیم، اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید با لایکتون منو خوشحال کنید. پرش فرکانسی به این معنا بود که فرکانس‌های ارتباط رادیویی بین قایق پرتاب کننده و اژدر امن میشد، به گونه‌ای که دشمن نتونه روی اون پارازیت بندازه. هدی اختراعش رو به کمک دوستش جورج آنتایل ثبت کرد و اون رو به نیروی دریایی آمریکا هدیه داد. اما نیروی دریایی اون اختراع مهم رو پس زد. هدی تا اون موقع هنوز شهروند آمریکا نشده بود و دولت آمریکا هم در سال 1942 حق امتیاز هدی رو به عنوان اموال یه دشمن بیگانه ثبت و ضبط کرد.
هدی در سال 1943 با جان لودر 45 ساله که یه بازیگر آمریکایی بود ازدواج کرد و یه دختر و یه پسر به نامهای دنیس و آنتونی از اون به دنیا آورد. در این دوران نقش‌هایی که برای بازی در فیلم به هدی پیشنهاد می‌شد همگی فرعی بودند. به همین خاطر هدی توافقش رو با لوئیس بیمایر به هم زد و شروع به ساختن فیلم‌های خودش کرد. هدی تمام ثروتش رو برای ساختن فیلماش گذاشت و علاوه بر کارگردانی به عنوان بازیگر هم در اونها بازی کرد. اما با هیچ کدوم از فیلماش موافقت نشد. جان لودر هم توی سال 1947 هدی و فرزندانش رو تنها گذاشت. هدی 33 ساله واقعا تنها بود. با این حال امیدش رو از دست نداد. هدی با یکی از کارگردانان معروف اون زمان یعنی سیسیل بی دمیل حرف زد و نقش دلایلا از فیلم سامسون و دلایلا رو از آن خودش کرد. این موفق ترین فیلم هدی بود که تونست از اون به پول خوبی برسه. هدی بین سالهای 1951 و 1952 هم با شخص به نام تدی اوستوفر که رهبر ارکستر و یک رستوراندار سوئیسی بود ازدواج کرد و از اون جدا شد. اون در سال 1953 در مراسمی با هاوارد لی که یک تاجر نفت بود آشنا شد و با اون ازدواج کرد. بعدش به تگزاس رفت و 40 سالگی خودش رو اونجا گذروند. هدی توی تگزاس مکانی رو تحت عنوان ویلا لامار ساخت، جایی که بسیار دوستش می داشت، اما با هاوارد لی هم به اختلاف خورد. هاوارد الکلی بود و به بچه‌ها آسیب می‌زد. در نهایت هدی بعد از 7 سال در سال 1960 از شوهر پنجم خودش هم جدا شد. هاوارد همه چیز هدی و حتی ویلا لامار رو از اون گرفت. از همین سالها بود که حال روحی هدی رو به وخامت رفت. اون مجدداً در سال 1963 با شخصی به نام لوئیس جی بویاز ازدواج کرد، اما 2 سال بعد از اون جدا شد. توی سال 1969 هدی به دوستش توی نیروی دریایی نامه‌ای نوشت تا بدون سرنوشت اختراعش به کجا رسیده و وقتی فهمید اختراعش مورد استفاده قرار گرفته درخواست دریافت حق اختراع کرد، اما اونها باز هم از دادن حق هدی امتناع کردند. اختراع هدی لامار یعنی پرش فرکانسی زمینه اختراع GPS، وای فای، بلوتوث و ماهواره‌های نظامی شد. در سال 1997 نیروی دریایی آمریکا و شرکت‌های میلستار و لاکهید مارتین با دادن جایزه‌ای از هدی تقدیر کردند، اما اون برای گرفتن جایزه در مراسم حضور پیدا نکرد. حقیقت این بود که هدی از دهه 50 زندگیش عملهای زیبایی زیادی انجام داده بود که در نهایت چهره اون رو ناخوشایند کرده بودند و باعث شده بودند اون در اجتماع حضور پیدا نکنه. هدی همیشه دوست داشت چیزی به این دنیا اضافه کنه و باعث سعادت بشر بشه. اون در 19 ژانویه 2000 مصادف با 29 دی 1378 شمسی در ایالت فلوریدای آمریکا از دنیا رفت.